سلام دوستای گلم، به کانال آقای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت و دلگرمی ما کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم خصوصی تغییر کرده. وقتی شنیدم پسرعمم خواستگارمه حسابی جا خوردم. باورم نمیشد کسی که چند سال یه بارم نمیدیدمش حالا خاطر خواهم شده و میخواد پا پیش بذاره برام. خانواده ما یه خانواده پرجمعیت بود. پدرم صبح تا غروب سر کار بود و مادرم هم تو خونه به زندگی میرسید. دختر سوم خانواده بودم و تا وقتی که خواهرای بزرگترم ازدواج نکرده بودن زندگی راحتی داشتم. برعکس بقیه خواهر و برادرام زیاد اهل معاشرت نبودم و معمولا تو خونه تنهایی رو ترجیح میدادم و جایی نمیرفتم. تنها کسی که باهاش راحت بودم دخترمون بود. 1-2 سالی ازم بزرگتر بود و خونشونم نزدیک خونمون بود. برعکس من خواهر کوچیکم خیلی به خودش میرسید و همیشه تو همه جمع حضور داشت. یعنی هر جا مامانم میرفت خواهرم هم با خودش میبرد و خواستگاره زیادی داشت. ولی به خاطر وجود من که ازش بزرگتر بودم نمیتونست قبل از ازدواج من ازدواج کنه. تو خانواده ما باید به ترتیب سنی ازدواج میکردیم و حتما ترتیب سنی باید رعایت میشد. فرقی هم بین دختر و پسر بودن نبود. باید از کوچیک تا بزرگ میرفتیم سر خونه و زندگیمون. اون زمان 2 خواهرای بزرگترم که 18-19 ساله بودن ازدواج کرده بودن. ولی من دیگه 25-6 سالم شده بود و هنوز تو خونه مونده بودم. ما بین اقوام پیچیده بود که هیچ کس منو نمیگیره و تو خونه به اصطلاح ترشیدم. البته اونا نمیدونستن که منم برا خودم ملاکایی دارم که خواستگارایی که تا به حال داشتم هیچ کدوم میل باب میلم نبودن. مامان خیلی وقتا به هم طعنه میزد که دخترعموها و عمه‌هام ازدواج کردن و بچه دارم شدن، ولی من به روی خودم نمی آوردم و جوابی نمی دادم. بابام طفلی کاری به کارم نداشت. هر وقت می دید مامانم یه موقع داره به هم سرکوب میزنه بهش تذکر میداد. منم برای فرار کردن از حرفا و سرکوبای مامانم طبق معمول به دخترمون پناه می بردم. با اینکه اونم نامزد کرده بود ولی اصلا با قبلش هیچ فرقی نکرده بود و اصلا خودشو برام نمی گرفت. صمیمیت من با دخترمو حتی از خواهرامم بیشتر بود. یه روز که با هم نشسته بودیم و مشغول حرف زدن بودیم حس کردم مدت هاست که میخواد یه چیزی به هم بگه ولی نمیگه. یکم که گذشت فهمیدم درست حد زدم، چون بالاخره خودش حرفشو زد. به هم گفت عمم ازش خواسته نظر منو راجع به پسرش بدونه. عمه من دختر نداشت. هر جا که میرفت تنها میرفت و پسراشو با خودش حتی خونه خواهر و برادراش هم نمیبرد. به خاطر همین من تا به اون روز چند باری بیشتر پسر عممو ندیده بودم. اونم سالها قبل که خیلی کوچیک‌تر بودم. از شادی پرسیدم شادی تو چی میگی؟ به نظرت چطوره؟ شادی گفت به نظر من پسر خوب و با جنمیه. من که خودم هیچ شناختی نداشتم به خاطر اطمینانی که به شادی داشتم قبول کردم. رضایت دادم که بیان خواستگاری. شادی که خبر رضایتم رو به گوش عمه رسونده بود، عمم خیلی زود گل و شیرینی به دست با شهاب به خونمون اومدن. با همون نگاه اول دلمو بهش باختم. با اینکه نه کار حسابی و نه درآمدی داشت که بتونه روش حساب کنه، ولی من قبول کردم و باهاش ازدواج کردم. باید از صفر شروع می‌کردیم، ولی خب نمیدونم چی شد که همون بار اول دلمو باختم. شب که رفتن بابا و مامان نظرمو پرسیدن. با کلی خجالت رو به مامانم کردم و گفتم نظرم مثبته. وقتی گفتم نظرم مثبته همون لحظه با مخالفت همه اعضای خانواده روبرو شدم. بابا میگفت خواهرشو خوب میشناسه و میدونه که منو اذیت میکنه و نمیذاره یه لقمه بی درد سر از گلون پایین بره.
اما دیگه دیر شده بود. دل من رفته بود و دیگه اصلا این حرفا برام مهم نبود. تنها کسی که راضی بود و پشتم وایساد خواهر بزرگترم بود. با کلی بحث و جدل پدرم بالاخره راضی به این وصلت شد و یه نفس راحت کشیدم. تمام مراسماتمون بدون هیچ کم و زیادی برگزار شد و راهی خونه بخت شدم. خونه بختی که به این زودیا نمیدونستم یه خونه شخصی و مجزا بگیرم و مجبور شدیم بریم و شریک خونه عمه اینا شدیم. یه اتاق از خونهشون بهمون دادن و قرار شد تا جمع کردن پسنداز و کامل شدن مقدار هزینه پول خونه همونجا بمونیم. اوایل از این که عروس عمم شده بودم خیلی خوشحال بودم، ولی چشمتون روز بد نبینه. همین که کافی بود بعد از عروسیمون عمم تازه از اون روی خودشو نشون داد. صبح تا شب باید تمام کارهای خونه‌شو انجام میدادم و حتی از جاریه و خواهر شوهرامم پذیرایی میکردم. هر وقتم که با جاریه بزرگترم درد و دل میکردم از اونا میشنیدم که اونا اوایل زندگیشون وضعیتشون بهتر از من نبوده و همین شرایط منو پشت سر گذاشتن. تازه اون روزا بود که به حرفای بابام رسیده بودم، ولی بازم دیگه دیر شده بود. هر وقتم گله‌شو به شهاب میکردم، اونم که چاره ای نداشت برای اینکه مجبور بود تو اون خونه بمونیم و پسندازی رو جمع کنیم، همیشه نه که با حرفاش قانع بشم یکم ولی چون چاره نداشتم بالاخره درست مجبور بودم حرفی نزنم و شبم و صبح کنم و یه روز صبحم و برات شب. خاطره میشه. طولی نکشید منم که که چاره ناخواسته باردار بارداشتم. شدم. اینی که میگم ناخواسته برای اینه که من و شهاب به هم قول داده بودیم تا خونه دار نشیم و نریم سر خونه و زندگیمون هیچ کدوممون حرفی از بچه نزنیم. ولی خب با این شرایط باردار شده بودم. بعد از شنیدن خبر بارداریم انتظار داشتم بیشتر از قبل مراعاتمو بکنن، ولی نه تنها بهتر نشد بلکه آزار و اذیتاش روی دیگه ای پیدا کرد. برخلاف بقیه مادر بزرگا که برا به دنیا اومدن نوه هاشون کلی ذوق میکنن، عمه اصلا خوشحال نشد که هیچ، برعکس کلی هم بد و بیراه به خودم و بچم میگفت. انقدر بد و بیراه میگفت که گاهی به شهاب میگفتم میترسم مادرت به بچم نفرین کنه و یه بلایی سرش بیاد. ولی شهاب میگفت آخه مگه این بچه با دعا به دنیا آمده که بخواد با نفرین از دنیا بره؟ خواست خدا بوده که به دنیا بیاد و خودش هم نگهدارشه. من به خاطر بارداریم به گفته شهاب دیگه کار چندانی نمی کردم. همینم عمه رو خیلی عصبی و ناراحت کرده بود. یه شب خیلی ناگهانی وارد اتاقمون شد و گفت باید خیلی زود جلو پلاستون رو جمع کنید و از این خونه برید. هرچقدر شهاب ازش خواست ولی کوتاه نیومد و زیر بار نرفت. در نهایت هم ساعت 1:30 شب از خونه بیرونمون کرد. اون شب و به خونه پدرم رفتیم و از روز بعد شروع کردیم به دنبال گشتن خونه. پول خیلی کمی داشتیم و به همین خاطر برای پیدا کردن خونه خیلی به مشکل برخوردیم. 1-2 هفته گشتیم، جایی رو پیدا نکردیم. دلم نمیخواست شهاب جلوی بابام سرفکنده بشه. به خاطر همین بعد از 2 هفته به دخترمون پناه بردم و چند روزی اونجا موندیم. به خاطر جبران کسری پولمون مجبور شدم طلاهای عروسیمو بفروشم تا برکه سقفی بالا سرمون اجاره کنیم. بعد از اینکه طلاهامونو فروختم تونستیم بریم یه اتاق اجاره کنیم و فقط در حدی باشه که بتونیم زندگی مشترکمون رو جدا شروع کنیم. کوچیک بود ولی آرامش و امنیتی به هم میداد که قبلا تجربهش نکرده بودم. شهابم مقدار نسبتاً زیادی از دوستاش پول قرض کرده بود. حالا برای اینکه بتونه از زیر بار این قرضا در بره باید 2 شیفت کار میکرد و در طول شبانه روز استراحت چندانی نداشت. با تمام این سختی‌ها هر دومون بی‌صبرانه منتظر به دنیا اومدن بچه‌مون بودیم. روز و شبمون رو میشمردیم تا ببینیم چند روز دیگه باقی مونده تا با دخترم به دنیا بیاد. با به دنیا اومدن دخترم زندگیمون یه رنگ و بوی خاصی گرفت و باعث شد که اون زندگی تلخ گذشتمون رو فراموش کنیم. سالم بودنش باعث شده بود که خدا رو شکر کنم و کلاً زندگیمون
بالکل عوض شده بود. بعد از اینکه قرضامون رو دادیم زندگیمون هم از نظر مالی خوب شد. دیگه زندگیمون یه جورایی رو روال افتاده بود. بعد از من 3 عروس دیگه به عروسای عمه اضافه شد. ولی عمه با اونام مثل من برخورد میکرد. بهشون ناسزا میگفت و سرکوبشون میزد. گاهی وقتا رفتارشو با عروساش که میدیدم فکر میکردم یعنی روزی میرسه که عمه تاوان این کاراشو بده. به هر صورتی بود یه مدت گذشت و بالاخره روزش رسید. یه روز که تو خونه بودم و مشغول رسیدگی به دخترم بودم شهاب با هم تماس گرفت. هول کرده بود. فقط تونست به هم بگه که باید خودم خیلی زود به بیمارستان برسونم. بعدم گوشی رو قطع کرد. سری کارهای دخترم رو کردم و لباسامو پوشیدم و دست دخترم رو گرفتم و راهی شدم. وقتی به بیمارستان و به اتاق عمه رسیدیم عمه رو در حال آه و ناله کردن دیدم. یه ماشین با سرعت زیاد بهش زده بود و فرار کرده بود. حال و روزش خیلی بد بود و فقط ناله میکرد. دکترها خیلی زود ازش آزمایش و عکسای لازم رو گرفتن و خیلی زود راهی اتاق عمل شد. گفتن دست و پاهاش آسیب شدیدی دیده. همه پسرها و عروسا رو خبر کردیم. همه پشت در ریکاوری بیمارستان منتظر بودیم. به نسبت عملهای دیگه عمل عمه خیلی طول کشید. ولی بالاخره اومد بیرون. دکتر میگفت استخون پا و دستاش شکسته. مجبور شده بودن پلاتین بذارن و باید یه مدت نسبتاً طولانی استراحت میکرد. با اینکه تمام اون سالها دلمو شکسته بود و کلی به هم بدی کرده بود ولی دلم به حالش سوخت و کنارش موندم کمکش کنم. یه مدت از دوران استراحتش گذشته بود که یه روز با پرروی تمام روی پاهاش راه میرفت و وقتی بهش میگفتم باید استراحت کنی و دکتر گفته نباید روی پاهات بایستی میگفت دکتر حرف اضافه زده و من باید رو پای خودم بایستم. خلاصه عمه گوش به حرف من و حرف دکتر نکرد. با پاهاش راه میرفت. البته که تاوانشم بد داد. چون چند هفته‌ای که گذشت دوباره پاهاش به روز اول قبل از عمل برگشت و دوباره راهی اتاق عمل شد. این بار دیگه نتونسته بودن براش کار زیادی بکنن. ازش قطع امید کردن. برای اینکه بتونه دوباره روی پاهاش راه بره هر کاری بهش میگفتن انجام میداد ولی بیفایده بود. حتی من و شهاب رو به شهرهای دیگه که بهش آدرس داده بودن فرستاد. ولی نظر اونا کسی که با بهش دکتر زده بود و خودش فرار یکی کرده بود به هر چند وقت دری بعد میزد از بسته وجدان بود و گرفته نمیشد بود و کاری خودش رو براش معرفی انجام کرد. داد. سن و پیش سالش خودش فکر چندانی میکرد نداشت. شاید هم دائم حقشه که التماس اینطور میکرد. عذاب بکشه. ولی مادر شوهرم منم تصمیم همین خودش فکر رو گرفته بود که که هر حال ذره‌ای باید بهش تاوان رحم کارایی نکنه. رو که همین با ما کارم چند تا کرد. عروس کرده با بود و کلی پس رفت میداد و آمدای اداری چوب و خدا دادگاهی که خیلی بالاخره بی‌صدا تمام بود رو حق و میخورد و حقوقش رو ازش تقاضا گرفت ما و رو ازش با همون میگرفت. مبلغ دیگه رفت یه خونه کوچیک و جمع و جور خرید. الان چند سالی از اون اتفاق میگذره. عمه دیگه نتونست قدم از قدم برداره و ویلچر نشین شد. حتی برای غذا خوردنم به بقیه محتاجه. چون نمیتونه خودش بلند بشه و چیزی رو برداره. گاهی واقعا دلم به حالش میسوزه. خدایی بد جوری داره تاوان کارایی که با ما کرد رو پس میده و ما همه نظاره‌گریم. با دیدن این وضعش هر کدوممون یاد روزایی میافتیم که چقدر اذیتمون میکرد و ما فقط به خدا پناه میبردیم و اشک میریختیم. الان بعد از سالها من نزدیک 50 سالمه و زندگی خیلی خوبی و آرومی رو دارم. دخترم دانشجوه و داره برای آرزوهاش تلاش میکنه و منم بر نگاه کردم بهش لذت میبرم. من و شهاب از صفر رو به سختی زندگیمون رو شروع کردیم. ولی با صبوری من و تلاش‌های شهاب خدا رو شکر زندگی خوبی داریم و از همه چیز راضی هستیم. ما تو زندگی هر وقت کم میاریم تسلیم نمیشیم. تلاش کردیم تا بالاخره به آرزوهامون رسیدیم. وقتی عمه رو میبینم پیش خودم فکر میکنم انشاءالله انقدر بد نباشه تا دل بقیه رو بشکونه و نتیجهش رو ببینه. همراهان عزیز، اگر شما هم مایلین تجربه و زندگی شما هم با دیگر دوستان به اشتراک گذاشته بشه میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین.
ممنون از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به داستان‌های واقعی علاقه‌مند هستین میتونین از زیر همین ویدیو و سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. تا سرگذشت واقعی بعد شما عزیزان را به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.